چهار چیزایی که میگه شما دائم غمگینین، چهار چیزایی که میگه میگه لذت همین دنیا را نمیبره. یکم میگه همینه که انسان در تقدیر الهی راضی نباشد. یکم بر سرش بعضی چیزهایی که میآید راضی نمیشود. حالا که برادری عزیز، همین بلایی که به سرت میاد، مشکلاتی که به سرت میاد، اگر که ما به چشم بد نگاه کنیم، به خدا میوه های بهترین داره. یکم میوه شاینا من برای شما گویم، در روایت خواندم که میگه وقتی که بنده مبتلای بلا میشیده است، مشکلات میشیده است، الله مهربان میگه به سوی فرشتاش میگه که به خاطر آن مبتلاش کردم تا صدای او را، فریاد او را به سوی خودم گوش کنم. بذار فریاد کنه، بذار زاره کنه، تولا کنه تا از همین مشکلات من آزاد کنم. صداش دوست میدارم. بین انسان وقتی او عالمای پیش، دانشمندای پیش از همین ثمره ها، میوه های بلا آگاه بدن که ای بلا نمیترسیدن. دویم میگه میوهی که دارد این است، میگه که انسان میگه در دوامی در بلا بدن بسیاری کارهای عجیب و غریب در بر میشود. بین حتی یک تاش بگیم دوست ای دشمن میشناسی، در حالتی که آدم در یک حالت پستی میاد. میگه دیگر این است که میگه آدمی میگه در بلا افتاده، میگه غرور تکبریش شکسته میشود. هیچ کس راکش نمیکنه، یک کس خطیش سلام نمیکنه، یک کس نزدیکش نمیه. یک آدمی را که همه خوش آمد میگه، همینجا میگه غرورش میشکنه، همینجا میگه تکبریش ای بین میروه، همینجا ضعف بدن خودشه، شکسته بدن خودشه، بین همینجا احساس میکنه. ولی حضرت جنونی هم میگفت زی تو عاجزتر، مظلومتر نیست دریغا که تو را از خود خبر نیست. بسیار عاجزی، بسیار ضعیفی بود، ولی تا حال خود نشناخته. دیگر میگه دیگر میوهی که همین بلا داره، میگه دیگر میوهی که همین بلا داره، میگه این است که ای مردم تو دعا طلب میکنی. میگه بچه ها در حقم دعا کنید، بچه ها مشکلات دارم. بین محبت در بین مردم زیاد میشه. زین لحاظ برادر عزیز، مقصد منم این است که نصیحتگر یعنی به یگان جای مبالغه، به یگان جای مثال بگیم که همین برای مردم همین چیزا که در دلشان تصدیق کنند، آمدیم به سر دویم ارتکاب گناه. دویم چیزی که آدم آسودگی و صفاش بین میبرد. یکم راضی نبودن به تقدیر الهی، دویم وقتی که آدم مبتلای گناه شود، سوم حسد خوردن. در آدم وقتی حسد داخل می شود تماما آرامش ندارد. چهارم میگه وقتی آدم از ذکر خدا غافل باشد. اینها میگه آدمایی هستند که صفای زندگی ندارند، اینا راحت زندگی را نمیدانند. از این لحاظ این همینجا در ما یک لحظه شیشتیم چقدر برآمده و زیبا ای حضرت داملا، ای برادرمون داملا، چه سخنهای زیبا. بین ما را زیرا دینمون دین زیبا است. ما این تربیه هایی را که برادرها حاضر گوش کردین، اگر تصور کنید که بچه و دخترای ما و شما در همین راه باشد، چه آرامش داریم، چه لذت داریم.